نیز هدف قرار گرفت. ملاحظه می‌کنید تجاوز رژیم صهیونیستی به خاک جمهوری اسلامی ایران رژیم صهیونیستی علیه خاک ایران. برای اثبات جنایت رژیم صهیونیستی کافی این دنیا این تصاویر رو ببینن. مدعیان آزادی ببینن این تصاویر رو. ایشون پدر آمد دنبال بچهش. نه همش دانش آموز دختر. شماره 75 بله. پلنگو بزن کیف آبی. این یه دختر، یه دانش آموز. این یک دانش آموز دختر. یادت میاد اون روز که وقتی اتفاق افتاد زهرا کجا بودی؟ کلاس. تو کلاس بودی؟ چند تا دانش آموز بودن تو کلاس؟ نمیدونه یادم نمیاد. بعد چه اتفاقی افتاد؟ بابا منو صدا زدن، معلم منو صدا زدن. بعد من کیفام برداشتن که برم، همه داشتن جیغ میزدن، ما هم جیغ زدیم رفتیم در رو باز کردیم. معلم اومد تو، چشماش قرمز بود، بعد ما رو یه جا جمع کرد، منفجر شد. پای قشنگی چی شده؟ پای قشنگم من که بیدار شدم یه چیز سنگینی روش بود. آخه کی برداشت این چیز سنگینی؟ بابای رفیقم. بابای رفیقه؟ آره. بابا احمد یادت؟ نه. ندیدم. هنوز معلم مشق فارسی تو خط نزده، هنوز امتحان ریاضی تو ندادی. انشاد راجبه چی بود؟
در دلم یارم نمونه اولیای محترم داد سنگینه میفهمم آقای